مازوک و مشتو. سیر و دازر با مازوک درست کنم. چطوری بزغاله؟ یه بزغاله اومد پیش ما. این بزغاله اومد پیش ما. اسم داره؟ ما اومدیم روستای مارز قلعه‌گنج، سرحدات کرمان و بلوچستان. بله. مادر این چیه؟ این لفظ ما آدین مازوک و مشتو. مازوک و مشتو. با چی درست میشه؟ سنگ کوه چیری آورده. الان یا زرچوبه و سیره. برای چی درست میکنی؟ اوا کشک درست کنی. آها کشک. نه کشکی. آها یه غذاه پس این. چاش تا جا کنی خواهی. آها غذا مازوک. سیره مالینه و ما. سیر و کشک و این چیه؟ سیره. یا یک کاسه یا سیره. این که سیره، اونم زردچوبه با کشک. سیر و زردچوبه و کشک میشه مازوک. مازوک غذای سیر و دازر با مازوک درست کنم. رو مازوک. سیر و زرچوبه با مازوک درست میکنیم. خوب بعدم رو میذاره تو کماشتو میذاره رو گاز. توزی همین زرچوبه و سیر رو سنگ مازوک. سیر که ساوین روی مازوک لفظ محل ما خواهیم نگیم ما این سیر ساوین و ما کار تو کار مازوک نبود حالا تو کشکون درست کنی بگو اول روغن کنی توی گلیه پیو رو گاز این روغن ها سرخ بوده بعدا سیر کردی توشون. خب بعد دیگه از تو نزنی توی یه شیرون که اکان گرنی توشون درست کردیه. درست کردی پیما بریه شما اگه به جلونی ما لفظ خواهمون اگه جلونی شون پیما بریه زکنیم. بیا بخواه برو ماما. بچه ها این غذا رو دوست دارید؟ بله. اسمش چیه؟ بیمابریس. سیما بوریس؟ بیما. بیما بریس. غذا بیما بریس. شیر جلونی. اما دیگه کدی کن؟ این کشک مادر؟ ها این کشکی. اگر شیر محل ما خواهم گوید روی مازه و کمالی. این سنگ مازوکه. روی همیه ما یه شیر بگویه یا دازر بگویه یا مالینه بعد ناردون نسایی روی ناردون. ناردون اونه اون غذای دیگه آها تا پیدا کنید اینا چاکو بازی کن. گوشت میکنه. آتیشی ندا؟ یه کلمه که پاشو نره غذا خود چیه؟ هرچی بکن کنه مالی زد. آره. شما راحت باش تو فیلم نیستی. بگی بایی. بعد میذاریش رو گاز و نگاه بدم.
رزین قدیم روغن. ما در روغنای قدیم چی بود؟ آن روغن پاش میگه ما این روغن خودی اه، چطوری بزغاله؟ یه بزغاله اومد پیش ما، یه بزغاله اومد پیش ما. این بزغاله اومد پیش ما. بگو باز کن پا بیا دنده شیرو. بچه ها زندگی اینجا خیلی جذابه، خیلی قشنگه. الان بگو دست منی. الان بگو که برداره. این برداری و کردن این ما چیزی گلنده بیا جرانده. یه داغران. بگو پیمابری از جان نکنی. ما بیا جانا کنی که چاش که بگو چاش جانا کنی بگو راست که نبود این بزغاله کیه این؟ الما آیه. اسم داره؟ نه. اسمش چیه؟ قهره. خب ولش کن بگرده. ما یکی کم بیا کل شما سوزن بزنیم. ما الان ما اینجا اومدیم روستای مارز قلعه‌گنج. بشین اینجا. بشین اینجا. ما اومدیم روستای مارز قلعه‌گنج، سرحدات کرمان و بلوچستان. بله. خب این اتاق چی اسمش؟ توپ ماگی توپای کپری. جایی که اصطلاحاً در طول روز زندگی میکنید. شبا جای دیگه شبا هوا سرد باشه اینجا آتش روشن میکنیم. هم روزی که سرد زیاد بود تو خونه نینین آتش کنید. آها. بازم غذا ای دانری آتش دیگه میورد. درسته. خوابیدن تو اتاقا میره. بعد اینجا کارتون چیه؟ کاری که را کنی یا یکی بگیم مثلا مثل منوجو ارن سر صبح کوچه کنندی و یا سر یک شاورزی ارندی چه پیاز گیرندی کاسیه بگیرندی یه را کار بیکار هست دیگه کار یعنی قدیم حاصل میگو حاصل می‌افتید قدیم. ها الان بیکار الان گوسفندی میل گوسفندی برینی به دور خونه ها با ماشین بعد اینجا حمام و آب و اینا چجوریه؟ حمامون یا تو رودخونه تو رودخونه؟ بعضی هستشون بعضی مثل ما نیمون دو داریم توی رودخونه دیگه حمام و آب گرم کن و داریم نیمون اینجا کار نیست، کار کردن میرن تو شهرها، مثلا بندر عباس میرن، اصلیه میرن، کیش میرن، کار میکنن میان اینجا منطقه مونه دیگه. اجداد ما مال اینجا بودن دیگه، از اینجا نمیتونیم جا. اگه تو شهر بهتون خونه بدن میرید شهر؟ چرا میرید؟ چرا نمیرید؟ میرید؟ ما از خدا مونه تو شهر جاگه‌ای داشته باشیم.